بعد از 5 سال تو ساحل شرقی وقتش شده بود که برگردم خونه. بله. کارل، منم سویی. چه خبر سویی؟ چی کار داری؟ راجر مادرمونه. اون مرده برادر. هی! دستتو ببر بالا. سر جات وایسا. زانو بزن. بخواب رو زمین. هی! اینا رو ور میدارم هرناندز. هی اون مال منه. پول منه. این پول خلافه. پول منه. هی نگرانش نباش، من بعدا ترتیبشو میدم. به خونه خوش اومدی کار. منتظرت بودیم. ما رو که یادت نرفته کار. نه خیر سرکار تمپنی، فقط نمیدونم چرا اینقدر طولش دادیم. برو تو ماشین. آروم باشه لعنتی. سرشو به پا. بیا بیرون از اونجا که صفت عوضیه احمقای مکزیکی. کیفم. کیفم. کجا بودی کارل؟ خونوادت چطورن؟ من به خاطر عزاداری مادرم اومدم اینجا، تو میدونی. آره میدونم. خب دیگه چی کارا کردی کارل؟ هیچی. من الان تو لیبرتی سیتی زندگی میکنم. من تمیزم، هیچ کاری نکردم. نه تو هیچ وقت تمیز نبودی کارل؟ ببین اینجا چی داریم؟ این یه اسلحه هست سرکار پولسکی که 10 دقیقه پیش ازش استفاده شده برای کشتن افسر پلیس. سرکار پندلبری مرد خوبی بود. سریع کار میکنی کار. دیدی که من همین الان رسیدم. چه خوب شد ما تو رو پیدا کردیم و تفنگ ازت گرفتیم. اون تفنگ من نیست. به من مزخرف نگو کار. بهش مزخرف نگو کار. این دفعه دیگه از من چی میخواین؟ ما هر وقت تو رو بخوایم تو رو پیدا میکنیم. پس سعی کن دیگه افسرهای پلیس رو نکشی. شما نباید من اینجا ول کنید. اینجا منطقه بالاساست. تو که میگفتی من بیگناهم کار. مرکز گشت 58 صحبت میکنه. بعدن میبینمت کار. کار پندلبری کشته شده تمام. دیدی هرناندز این روش کاره لعنتی، بازم همون داستان همیشگی. بدترین جای دنیا. 5 سالی میشه که تو گروو استریت دیده نشدم، ولی بالاسا اهمیتی نمیدن. ممکنه خوشت نیاد ولی اوضاع میتونه بدترم بشه. یه گوشه ما دیگه نخوندش تو نفتی شب دیبای بیناموس این من بودم بسد شدم یه فانوس میباشه از خواب درد دورنگی پایان بده به این روزای کابوس روزای کابوس ایمونه جهن گروو استریت خونمون، حداقل قبل از اینکه همه چی رو به هم بریزه. خونه رو عوضی اومدی احمق. بیگ اسموک منم. کار آروم باش. سی جی
اوه خدای من، ببین کی اومده. ببینم تو حالت خوبه پسر؟ نه پسر، مرگ مادرم خیلی ناراحتم کرده. رفیق نمیدونم چرا این اتفاق باید میافتاد، ولی بهت قول میدم قاتل مادرتو پیدا کنم. خیابونا خیلی سردن، همون جوری که کتاب مقدس میگه. ما هم نظر کرده ایم هم نفرین شده. کدوم کتاب مقدس؟ همون چیزی که ما رو میخندونه و به گریه در میاره. ولی حالا باید ترتیب کارا رو بدیم. بزن بریم قبرستون سر خاک برادرت. یالا را بیافت. میخوای تا برونی؟ آره عالیه. ماشین خوبی در اسموک. تو منو میشناسی، ارزش واقعیشو نگردار. ارزششو. من این 5 سال گذشته واقعا دلم برات تنگ شده. ای سلام بچه‌ها، ببینین کیا پیدا کردم. هی کارل، از دیدنت خوشحالم. باورم نمیشه که اون مرده مرد. این یه مدرسه ختم دیگه است که تو پیچوندی احمق. درست مثل برایان. ای اون مادر منم بود. پس 5 سال گذشته کجا بودی؟ ولم کن. هی داری کدوم گوری میری؟ برو کنار، میخوام برم سیزو ببینم. باشه برو. آره جون خودت، ولی بهتره سر به سر اون عوضی‌ها نذاری. تو فکر میکنی کی هستی؟ لااقل شخصیت دارم. نه که تو خیلی آدم حسابی هستی. کارل بهش بگو. اون هیچی نمیتونه بگه. اگه باش خوب رفتار کنی چه عیبی داره؟ چطور میتونی این حرفو بزنی؟ انگار به تو ربطی نداره. لعنت به تو. لعنتی دوباره شروع شد. گندشو در آوردین همه چی رو. منظورت چیه؟ چی؟ به غیر از اینکه مادرت مرده همه چی به هم ریخته. بذار یه چیزی نشونت بدم. تونی اونجا خاک شده، دویل کوچیک اونجا، دویل بزرگ اونجا. همه قاطی کردن. اول به هم تیراندازی میکنن، بعد سوال و جواب میکنن. ماشین بالاسا دارم میان این طرف. لعنتی ماشینم. باید برگردیم به محله. اینجا چرخیدن دیوونگیه. یه جا چرخه بردارن پا بدن اگه یادت نرفته. دنبال من بیا. عجله داری؟ همه چی اینجا فرق کرده. CJ مواظب خودت باش. چطوری اینقدر بد شد؟ فکر کردم اینجا منطقه خانواده است. اونا خانواده تیم پلرای بند دیگه، ما باشون کاری نداریم. تکون بخور CJ، تکون بخور. لعنتی ماشین والا جلو بشین. پا بزن آشغال. تو دست و پا چلوفتی CJ. پس چرا عقب میافتی؟ به بازی برمیگردیم مگه نه؟ قبل از اینکه بریم انقدر بد بود. سوال شرقی تو رو نازک نارنجی کرده. غلط بکن. یالا CJ نمیتونی پای چغالو بیای.
تکون بخور سی جی، داری آبرونو میبری. من بهشون نشون میدم که اینجا گانگستره. باید بفهمم با رایدر طرفم. کی حرکت میکنی کار؟ مطمئن نیستم ولی فکر کنم بمونم. اوضاع خیلی خرابه. آخرین چیزی که لازم داریم کمک تو. مرد من هیچ وقت تو رو تنها نمیذارم، قسم میخورم. ما میخوایم با بچه‌ها بریم بیرون یه دوری بزنیم، تو هم میای؟ خیلی جا باید برم، خیلی خستم، بعدا همتون رو میبینم. ای بپر بالا، همگی بریم بیرون. آره برو واسه خود یه خورده لباس بخر احمق. موهاتم اصلاح کن، آدم روش نمیشه با تو بیاد بیرون.